شما نماز میخونی چه اتفاقی برات میفته؟ بالاخره شما نماز میخونید قراره که کاری بکنه میل به بدی ها رو از ما دور کنه، میل به خوبی ها در ما ایجاد بکنه. خب وقتی تغییر نمیکنه، من همون آدم بده قبل از نمازم، یعنی داشتم نقشه میکشم آبروی کیو ببرم، نماز میخونم میرم آبروشو ببرم، نشون میده هیچ تأثیری نذاشته دیگه. نماز میخونیم هنوز همون آدم متکبر قبلی که بودیم، خب نماز میخونیم چه فایده ای کرد؟ هنوز پر از تکبرم، یه جای کار میلنگه دیگه، خودت که میفهمی چی کاره ای. بعد نماز 30 ثانیه نماز تموم شد، فکر کن خب الان چی شد؟ میفهمی هیچی نشده. خب پس یه مشکلی هست که هیچی نمیشه، ایرادی یه جایی هست، یه جایی مشکل داره. یعنی بعضی نماز خوندنا باعث بی‌نمازی میشه. گفت آبادی کفر از مسلمانی ماست. مسجدامونو نگاه کن، نمازامونو نگاه کن، روزهامونو نگاه کن، حجمونو نگاه کن. حج برای چی بوده؟ مسلمان ها سالی یه بار دور هم جمع شن، به هم نزدیک شن، مشکلات همو بشنون، مشکلات همو ببینن، به هم کمک بکنن، نسبت به هم بی تفاوت نباشن. الان مشکل خاورمیانه دعوا مسلمان هاست با هم، و میریم از بیرون واسه خودمون یار جمع میکنیم، قدرت میاریم که آقا بیا پشت من، من میخوام حال اینو بگیرم. اونم منافع داره تو این قضیه، میاد پشت تو وای میسه، هم اسلحه بفروشن، پول اسلحه رو میگیرن، با اسلحه خونهامونو خراب میکنیم، میام واسه اون میسازن، دو سر سوده واسه اونا. خب بالاخره اونم دنبال منافعش میاد دیگه. ما چرا با هم دعوا داریم؟ اولا چرا مسلمان‌ها هزار تا فرقه هن؟ خب این همه حج رفتیم چرا به هم نزدیک نمیشیم؟ ما الان یه حج میریم هنوز نتونستیم یه لباس متحد درست کنیم ما مسلمان‌ها. ما سر حرف خودمون وای میسیم، اونام سر حرف خودشون. خب آقا یکی کوتا بیاد، چه اشکال داره کوتا بیایم یه جور لباس بپوشیم تو حج؟ یعنی تو حج ما از نظر ظاهری هم اختلاف درست میکنیم، این چه کاریه؟ خب بشینن علما با هم صحبت کنن، مشکل حل کنن دیگه، این که کاری نداره که. کف نمیشه که دیگه، مثلا یه دونه لنگ بستن که نباید ما با هم اختلاف کنیم، ولی از اینجا اختلاف داریم تا هزار تا چیز دیگه، و هی داره پررنگ میشه و هی داره بیشتر میشه. ما سر یه رؤیت هلال نمیتونیم بشینیم یه برنامه بریزیم سر رؤیت هلال با هم دعوامون نشه، این نشون میده که راه درستی رو نمیریم. اینا گریه آور واقعا. خب آقا یکی کوتا بیاد. هدف از حج اتحاد بود، اتحاد صورت رخ نداده، پس معلومه حجمون هیچی بوده. نه، ما به وظیفه‌مون عمل کردیم. وظیفه ما اتحاد، وظیفه ما اینه که دل مسلمان‌ها رو به دست بیاریم. اینجوری هم نیستش که فقط ما درست میگیم، همه دنیا اشتباه میکنن ما درست میگیم. نه، اینجوری نیست. ما خیلی جاها اشتباه میکنیم، خیلی حرفای اشتباه میزنیم. من دیدم بعضی آقایون صحبت میکنن ما رو جبهه حق میدونن، هر کی مقابل ما جبهه باطل. نه، این خوشبینی زیادی به خودمونه. کی گفته ما جبهه حقی؟ خیلی جاها ما اشتباه داریم، حرف ما حرف ناحسابه، رفتارمون درست نیست. خیلی جاها ما عذرپذیر نیستیم، خیلی وقتا طرف عذرخواهی میکنه نمیپذیریم، دست میاره جلو، دست رد میکنیم. یه جاهایی اصلا حرفای اشتباه میزنیم، افراطی های ما کارهای زشتی میکنن یه وقتایی. بالاخره مسئولیتش با خودمونه، که نمیتونیم بگیم آقا 4 تا بچه کاری کردن به ما چه؟ یعنی چه؟ نمیشه که شما 4 تا بچه را بندازی هر چی دلشو میخواد به دیگران توهین کنن، بعد بگی به ما چه؟ خب اونم 4 تا بچه میگه آقا اومدن دیگه شروع کردن، به ما چه ربطی داره؟ اگه مسئولیت گروه های تکفیری افراطی با بزرگان اوناست که هست، مسئولیت افراط و بد اخلاقی ما با ماست. نمیتونیم نپذیریم که. خب اشتباهاتمون رو بپذیریم، بیایم کنار هم جمع بشیم، به هم نزدیک شیم، با هم حرف بزنیم، با هم ملاقات کنیم، همدیگر ببینیم. این نیست که هیچ انصافی اونور نیست، همه چی تاریکه، ما همش روشنیم. نه، تازه اگه روشن باشی باید بری تاریکی تو آغوش بگیری. اگه به فرض محال که تو فقط روشن باشی اونجا، تو من که خاکستری میبینم همه چیو، اختلافاتو پررنگ میکنه، نشسته بافته. شما یه نسخه دارید، هیچ تأثیری نداره. اگر شما به یک نسخه فرهنگی که برای 100 سال پیش، 200 سال پیشه و امروز تو جامعه جواب نمیده به خاطر تغییرات فرهنگی، شما ملزم بشید به اون حرکت فرهنگی نسخه قدیمی، اولین اشکالی که تو جامعه ایجاد میکنه، صف عقلا رو از کسایی که از عقلشون استفاده نمیکنن جدا میکنه، اونا میرن توی مسیر دیگه، و اینجا یه لشکر درست میشه که فکر نمیکنن. از لشکر بی فکر هزار تا سوء استفاده میشه کرد، و سامری هایی هستن تو جامعه که بخوان گوساله زرین درست بکنن جلو موسا وایسن. نیاز به کسایی دارن که فرق گوساله رو از خدا تشخیص ندن، کسایی که حاضرن به یه مناسکی عمل بکنن، زود باورن و بشن لشکر دست یه عده‌ای برای سوء استفاده. دارید میبینید تو جامعه، تو جامعه جهانی دارید میبینید، دهن همه اندیشمندا رو گل میمالن واسه اینکه یه وقت علیه یه مناسکی صحبت نکنه. نسخه وقتی به روز نیست جواب نمیده، آدم عاقل دنبال نسخه بی تأثیر نمیره، فاصله ایجاد میکنن بین خودشون و این مناسک. پس این کارا چیه؟
برای همین شما نگاه میکنید تو جامعت میبینی هرچی آدم ها از نظر فهم و علم کمالیافته تر میشن از این مناسک دورتر میشن. صف انسان های کمالیافته رو یواش یواش جدا میکنه، یه چیزی درست میکنه تو دین، یک سری پیروانی که فکر نمیکنن، حاضر هر مناسکی رو انجام بده بدون اینکه به خاصیتش فکر کنه. بعد اینا میشن لشکری که میشه ازشون سوء استفاده کرد. اینا میشن لشکر تو دست یه دو آدم سوء استفاده کرد، علیه کی؟ علیه همون اوغلا. نشسته خودش درست کرده، نشسته بافته، کاری نداره که یه مناسک تقلبی درست میکنی، هفت تا در مسجد رو برید بزنید. آدم عاقله، حاضر نیست این کارو بکنه، حاضر نیست وقتشو با این چیزا تلف کنه. میگه آقا این تکبر من از بین نمیبره، نسخه دیگه ای داری بده. این نسخه جواب نمیده. بعد میگه نه، نسخه همینه که هست، اگرم انجام ندی کافری. خب ابزار خوبی پیدا کردیم برای تکفیر کردن دیگران. یه لشکرم آدم داریم که حاضرم به این مناسک عمل بکنم و اصلا به خاصیتش فکر نکنم. و شما ببینید دنیای امروز مسلمان‌ها مشکلش چیه. همین لشکر پیاده هست که حاضر میشه از دل اروپا پاشه، از لندن، از پاریس، از استرالیا پاشه بیاد بره تو بیابونای سوریه سر آدم ببره که بره بهشت. بعد حالا بهش میگه آقا این چه منطقیه، اصلا این دین از تو چی درست کرده؟ از تو یک قاتل درست کرده، این مناسک از تو یک موجود وحشی درست کرده. تو حاضر یه بچه رو جلو مادری سر ببری؟ آخه تو چه جور جونوری هستی؟ همین لشکر پیاده هست. میگه اصلا اگه تو به این اعتقاد نداری سر تو رو هم میبرم. این چه فکریه تو کلته؟ ولی این آدم ابزار دست دیگرانه ها. طرف تو هیئت زنونه خونگی گفته بود این مریض، این آدم مشکل داره. ببینید تبریک حاضر نیست به پیغمبر بگه. میمیری چند قدم بری در مسجد بزن بلدن دیگه. زنای محله رو شورونده بود علی من، یه در پیدا کرده که حاضرم برن در مسجد بزنن. اصلا فکر نکن چه خاصیتی داره، از اینا استفاده میکنه میزنه اونو. حالا اونو که باش مشکل سیاسی داره، اونو که باش مشکل اقتصادی داره، اونو که باش مشکل خانوادگی داره، مشکل شخصی داره با یارو. بعد میبینی آسیبش چیه؟ جماعتی میشن که حاضرم به مناسکی عمل بکنن که هیچ تأثیری نداره، ولی اینا میشه یه جماعت. بعد از اینا میشه سوء استفاده کرد. در هفته مسجد بزنی چی میشه؟ برای چی باید بریم کارو بکنیم؟ عاقلانه نیست، منطقی نیست. مسلمانی ما چه نسبتی با خدا داره؟ شما جلساتی که میگیرید به اسم جلسات مذهبی، خیلیاش اصلا منطق نداره. خوندن دعای کمل در شبهای جمعه، خب اینا متن عربی میخونی و نمیدونی چی داری میگی، این فایده ای کرده تا الان برات؟ چرا حالتون از دعا به هم زده؟ همون قبلا هم من یادمه میخوندن، یه عده اون عقب نشسته بودن، از وسطای داستان به بعد ورق میشمردن ببینن کی تموم میشه. الان فرار میکنن چون ارتباط نمیگیره با مفاهیمش. اصلا کی گفته این روش دعا خوندن درسته؟ کیه که عربی بخونه بقیه بهشون سر تکون بدن؟ آقا شما عربی رو متوجه نمیشی، خب نباید یکی بیاد برات توضیح بده؟ آخه این دعایی که میخونید به درد هیچ جای زندگیتون نمیخوره رو یعنی چی؟ این دعا مفاهیمش باید بشه ضرب المثل، باید بره تو فرهنگ شما، باید بشه مثل، باید بشه قصه، بشه شعر، بشه ترانه، بشه فیلم، بشه موسیقی، بشه نقاشی، بشه تئاتر، وگرنه که تأثیری نمیذاره. خب این همه خوندید چه تأثیری داره؟ منطقی چرا ارتباط نمیگیره با مفاهیمش؟ تو داستان دعای جوشن کبیر هست که شبای قد میخونید، چجوری میخوننش؟ الان سه تا چهار تا مداح میذارن چون یه نفر نمیتونه که نفس کم میاره، بعد شروع میکنه خوندن، اون یه تیکش هم همه با هم دیگه میگن الغاوث الغاوث خلصنا من النار، یا وسطش هم آنتراکت میدن، زولبیا، بامیه، شربت اینا میده، این نفس بگیرید میخوایم بریم. وقت ملت رو تلف میکنن، حوصله‌شون رو سر میبرن، خسته‌شون میکنن. دو تا کلمه حرف حساب شبقت نمیشه بزنی، یعنی یه مراسماتی میگیرید با هیچ اصول عقلی سازگاری نداره. میدونی مثل چی میمونه؟ من دو ساعت یه فیلم فلسفی به زبان فرانسه واسه شما پخش میکنم، شما این فیلم رو باید ببینید، بعدش من میخوام 10 دقیقه صحبت کنم. خدا وکیلی بعد این فیلم دیگه میشه با شما حرف زد؟ سه حوصله واسه تون دیگه مونده؟ به همین اندازه‌ای که دیدن یک فیلم فلسفی به زبان فرانسه احمقانه است و حال به هم زنه برای شماها و وقتتون رو میگیره و حوصله‌تون رو سر میبره، خوندن یه مطلبی که متوجه نمیشید چی هست هم به هر زبان دیگه‌ای همینه. بعد آدم عاقل نمیشینه توی همچی جلسه ای. یا آقا یه نفر بیاد یه بندشو برای ما توضیح بده. یه بندشو توضیح داده بودیم تا الان به عمر خود من حداقل 41 بندشو توضیح داده بودیم. به عمر من چند بند میشه مگه؟ 100 بند دیگه. خب دیگه 41 شو خونده بودیم تا الان. ما بفهمیم چیه؟ یه چیزی ازش میفهمیدیم. منطقی نیست.
آدم‌هایی که فکر می‌کنن حاضر نیستن برن 2 ساعت بشینن فیلم به زبان فرانسه نگاه کنن، وقتی فرانسه بلد نیستن زیرنویسم نداره. میگه آقا منطقی نیست. حاضر نمیشه بره واسه نگاه کنه. میگه آقا مترجم بیار، ترجمه‌شو بیار، زیرنویسشو پیدا کن. میگه نه بریم زبان فرانسه بخونیم، یاد بگیریم، بیام فیلمو ببینیم. ما بفهمیم چیه؟ یه چیزی ازش می‌فهمیدیم. از کجا بفهمیم مناسکی که انجام دادیم خالی بوده؟ همه که تأثیر نکرده. دکتر فکر بهت دادن، داروی فکر بهت دادن. دارو زده شدی. جامعه ای که از دکتر زده بشه در مریضی های مختلف قوطه‌ور میشه دیگه. اگه یه دکتر حاذقی هم بیاد شما حاضر نیستی از دستش نسخه بگیری دیگه، دوا از چشت افتاده. دارو زده شدی. تو دراز مدت همینایی که بهشون میگن دیندار نسخه زده میشن، شروع میکنن خود درمانی کردن، چون اینا نسخه ها جواب نداد، بالاخره یه جا وای میسته میگه آقا جواب نداد، تا تشکیل نمیره اینجوری که میاد یا نسخه جدید درست میکنه از خودش، یه نسخه درست میکنه که این کارو سخت‌تر میکنه، یا میره به جنگ اون نسخه های قدیم که این جامعه نسخه رو عمل کرده احساس میکنه وقتش تلف شده، جواب نگرفته، ولی حواسش نیست که نسخه مشکل داره، اصل داستانو میزنه، میگه مسجد باید خراب شه، هیئت باید خراب شه که وقت ما رو تلف کرد. یعنی جامعه دارو زده میشه، دوا زده میشه، و شما تو دنیای مسلمان ها اونایی که به جنگ نسخه ها برگشتند فرقه درست کردن که هنوز دنیای مسلمان ها گرفتارشن. محمد عبدالوهاب همینجوری حرف نزده، نسخه ها جواب نمیداد، این وایساد گوه اصلا اینا غلطه. اینا اومدن علیه اصل جریان حرکت کردن، اومدن کلیت مناسک رو گفتن بذار کنار، بعد این گروه تکفیری درست شده. شما جامعه رو نسبت به نسخه های فرهنگی بیزاری درش ایجاد بکنی، راه نجات یک جامعه از حرکت از منفی تکبر، منفی حسادت، منفی لجاجت به مثبت تواضع، به مثبت رحمت، به مثبت عشق، فرهنگه. این فرهنگ زده است، حاضر نیستی با نسخه فرهنگی وایسه. نسخت فکر بوده، منبرت فکر بوده، روزخونیت فکر بوده، حقیقت توش نبوده که، وگرنه چرا زده شدی؟ چون درمان نشدی، چون چیزی به اضافه نشده، چون ازت کم شده. بعد هیئت نشستی غیبت زمین رو زمانم کردی، به در و دیوارم تو زدی. ازت 1000 جو سوء استفاده شده، به 10 نفرم رأی دادی تشی چی نبوده، هیئت رشد نبوده، هیئت سقوط بوده. تو هیئت زده شدی دیگه، حاضر نیستی با هیئت وایسی. رفته دکتر، از دکتر زده شده، خودش شروع میکنه خود درمانی میکنه، چیزی درست میکنه خودش. آقا این مسکن این فقط نمیفهمی چت شد، دکترم اینو به تو میده، مسکن همراه با دارو میده، مسکن میده که فعلا دردت بیفته، دارو رو میده که بره اون مریضی رو از بین ببره، تو داری مسکن بدون دارو میخوری، این باعث گسترش مریضی میشه، بعد یه روزی مریضی میزنه بیرون که دیگه حریفش نمیشه هیچ مسکن، مریضیه داره ریشه میده اون. بعد بچه مسجدی میاد مسجد آتش بزنه، بچه هیئتی میاد هیئت آتش بزنه، این میشه مشکل داستان. نشسته خودش درست کرده، نشسته بافته. چرا؟ چون با یه چیزی روبرو شده که امروز جواب نمیده، فکر کرده بافتنی بوده، گفته اگه بافتنی خب ما میبافیم. درست کردنی نیستش که، بازی با کلمات نیستش که، کلمه ساختی، این کلمه ربطی به حقیقت نداره که. عرفان های ساختگی، نسخه هایی که ساخته میشه، این ریاضت های ساختگی چرا میره اینا رو درست میکنه؟ چون احساس میکنه نسخه های رسمی جواب نمیدن، نسخه برای خودش درست میکنه. حالا نسخه های رسمی جواب نمیدن، نه جواب نمیدن چون به روز نشدن، اما معنیش این نیستش که تو بری یه عرفان جدیدی واسه خودت درست بکنی، یه مناسک جدید مسخره بدون علم. درست کردن این نیستش که تش. آقا تش، شما بخوای جامعه رو از نظر فرهنگی روش بدی باید از نسخه فرهنگی استفاده کنی دیگه، راه دیگه‌ای که نداری. این از نسخه فرهنگی بیزاره. دارو زده شدی. اینکه یه عده میرفتن میگفتن ما بعد از غرب نسخه بیاریم، انقدر این حرف خنده داره که ما بخوایم به غربیا نسخه بدیم، چون دو تا فرهنگ متفاوتیم دیگه. ولی یارو یه جوری از نسخه های فرهنگی خودش زده شده، میگه بریم نسخه فرهنگی وارد کنیم. نسخه شهر به شهر نسخه های فرهنگی فرق میکنه به میزانی که خنده داره. وارد کردن نسخه فرهنگی، صادر کردنش هم خنده داره، جفتش اشتباهه. نمیشه که، باید تو فرهنگ خودشون با اسطوره های خودشون با ابزار خودشون نسخه براشون درست بکنی، تا اونها رو از منفی خودخواهی به مثبت انسان دوستی برسونی. تو هر فرهنگی میشه رفت نسخه ساخت، ولی این اشراف کامل به فرهنگ میخواد داری؟ بعد یارو میره انگلیسی یاد میگیره، فرهنگ فارسی رو به زبان انگلیسی بیان میکنه، چقدر خنده‌دار میشه داستان. چرا یارو توی فرهنگ نیست و جواب نمیده. یه اختلاف طبقات مالی، نسخه‌ای که اینجا میدی با اونجا فرق میکنه، یه رو بینش فاصله است آقا. بعد شما میخواد نسخه بین‌المللی بدین؟ یا نه میخوای بید نسخه وارد کنید؟ نسخه فرهنگی ساختنیه، اونم نه توسط یه آدم، نه توسط یه جریانه.
جامعه شناسا باید باشن، یه اتحاد میخواد، اتحاد بین دانشمندای رشته‌های مختلف یه مملکت، تاریخ شناس میخواد، جامعه شناس میخواد، انسان شناس میخواد، روان شناس میخواد. همینجوری نیستش، همینجوری میشه، همینجوری که دارید میبینید. فرهنگ تغییر میکنه در بلندای زمان، فرهنگ در زمانهای مختلف تغییر میکنه، ثابت نیست فرهنگ حتی در یک جامعه. حالا وقتی در فرهنگهای مساوی نیستیم، نمیتونی شما یه نسخه فرهنگی بدی برای کل جهان، ثابت نمیمونه. حالا که تغییر کرد، وقتی میخوای یک آداب فرهنگی ایجاد کنی که جامعه رو از یک منفی به مثبتی برسونی، نیاز به یک نسخه جدید داری. نسخه 200 سال پیش به درد امروز نمیخوره. اینو باید بفهمی. اینو درک نکردیم که به این مشکلات خوردیم.